امام المسلمین، نائب المهدی، زعیم حکیم انقلاب اسلامی، حضرت آیت الله العظما امام خامنه ای. والحقنا بهم وارزقنا الشهادة في سبيلك يا مولاي. همه وجود ما صعب خدا، همش انا لله، ما مال خداییم. یا ابا عبدالله انی سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم الی یوم القیامه، الی یوم القیامه. خداحافظ آقایون.